شعبه وزارت کارهای داخله در نوع اسماعیل سامانی با عریضه مرد 32 ساله ساکن نوع مذکور مراجعت نموده است که 21 اکتبر سال 2023 هنگام در کوچه رودکی قرار داشتنش شخصان نامعلوم با بهانه زنگ زدن از او تلفن موبایلش را گرفته به طریق پنهانی از کارت دوشنبه سیتی 3214 سامانی را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. در نتیجه گذراندن چهاربینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا نابالغ 17 ساله ساکن شهر ایسار که پیش با ماده 252 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان سود شده است همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. اینچنین ضمن برگزار نمودن چهاربینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معین کرده شد که جوان 19 ساله ساکن نوع باباجان غفوروف که پیش با ماده 244 قسم 2 سود شده است شب 11 و 12 دکامبر سال 2023 تخمینا ساعت 02:00 دقیقه به طریق پنهانی به منزل استقامتی مرد 44 ساله ساکن شهر بوستون در آمده از آنجا دو دوچرخه اسکوتر را دزدیده از جای حادثه غیب زده است. ضرر رسانی شده 7000 سامانی را تشکیل می‌دهد. اوید به این حادثه پرونده جنایتی با ماده 244 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. ضمن برگزار نمودن چهاربینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا جوان 20 ساله ساکن نویه اشت با گمان معاملات غیر قانونی با مواد پیراتکنیکی دستگیر کرده شد. هنگام گفتگو شخصی از داخل جزدانش 20 قوطی مواد پیراتکنیکی نمود ترینیا دریافت و گرفته شد. نسبت به گمانبر شونده برای آغاز پرونده جنایتی با ماده 199 علاوه 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان چاره‌ها اندیشیده شده ایستادند.